السلام علیک یا ابا عبدالله. چقدر خوب میشد با هم میرفتیم بین الحرمین. آدم کربلا که میره دیوونه میشه، نمیدونه چیکار کنه. تو حرم امام حسین میری، زیارت که تموم میشه انگار امام حسین بهت میگه پاشو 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 نشی اینجا، پاشو پاشو برو ببین تو حرم عباس چه خبره. میره حرم عباس زیارت میکنی، دوباره میخوای بشینی، یکی به دلت میرزه پاشو پاشو برو تو حرم ابی عبدالله. این که بین الحرمین خیلی شلوغه، هی مردم از این طواف میکنن، از این حرم به اون حرم، سعی صفا مروه. چند سال پیش ما با یه سری از این هنرمندای اصفهان، از اینایی که قلم زنی میکنن و تو طلا کوبی یا اینا زری درست میکنن، با اینا مشرفیم کربلا. روزه من همین خاطره باشه یا علی. وسط بین الحرمین یه پیرمردی با ما بود، منم نمیدونستم کیه و اینا، بعد فهمیدم کیه. گفت آقا میشه این کاروان رو بگید یه لحظه بشینن؟ بشین. ما همه پا برهنه. من وقت کربلا میرم شده با هم بریم. از حرم امام حسین که میام بیرون فقط همینه میگم دخیل یا ابوالفضل، به حرمت سکینه دخیل یا ابوالفضل، به حرمت رقیه دخیل یا ابوالفضل. به قول عرب ها، به قول کربلایی الدخیل الدخیل یا ابو فاضل. تو گره ببند دلت، تو گره بزن دلت تو به حرم عباس. اگه حاجت نگرفتی منو لعنتم. آره نشستنم. گفت یه نگاه بکنید به طرف حرم امام حسین. همه نگاه کرد. گفت چی میبینی؟ گنبد چه جوریه؟ گنبد طلا. گفت گل دسته ها رو ببینید چه جوریه؟ من از الان هم میتونی شما ببینید از پایین تا بالا همه طلاست. محسن من 14-15 بار رفتم توجه نداشت. حالا یه نگاه به حرم عباس، گنبدش چه شکلیه؟ طلاست. گل دستاش فقط سر گل دسته طلاست، بقیه کاشیه. نمیپرسید چرا؟ طلا کم اومد؟ مردم کم عباس گذاشتن؟ ما نمیدونیم. گفت جد ما اینجا رو تعمیر کرده. این خودش الان زری سازه، دیگه پیرمردیه، بچه هاش زری میسازن. گفت این خاطره ما از جدمون داریم. گفت 3 مرتبه این گلدسته های حرم عباس رو از پایین مثل اون گلدسته تا بالا طلا کردن، دایره آخر رو که چیدن همش ریخت پایین. 3 بار دیدن نمیشه. جد ما به رئیس خداما گفته بود میشه من امشب بمونم تو حرم ابوالفضل حرفا بزنم؟ گفت تو طرح خودت باشه. خودش دیگه ما رفتیم خانه خوابیدیم و منتظر بودیم صبح بشه بفهمیم چه خبره. صبح علت، یعنی اون موقع که اذان صبح میگفتن همه اومدیم ببینیم قصه چیه. دیده بودن اون پدر بزرگ، میگم خاطره میگفتن، ما پدر بزرگ ما رو دیده بودن سر شکافته، خونی، پیراهن اینجوری پاره، هی میزنه تو صورت ابو فاضل دیوونه. من بغض گلوم گرفت، نمیتونم بگم. خیلی دلم میخواست مثل شما پا به بر نشسته بودن
داد میزنم میگه چی شده؟ گفت گریه کردم، توسل پیدا کردم. آقا معطلمون نکن، ما باید نجف بریم، کاظمین بریم، کار داریم. 3 بار گلدسته رو طلا کردیم، چه نمیگذاره؟ آقا اجازه بده. بس گریه کردم و اینا خودم رو زدم، خوابم در عالم روی دیدم یه آقایی اومد، قد بلند وشی، دست فقط نداشت. منم چجوری متوجه شدم؟ عبا روشون بودا، یک پس رفتم دست نداره. فرمود ممنونتونه، زحمت میکش، ولی من نمیخوام گل دسته هم طلا باشه. چرا؟ فرمود آخه باید یه فرق بین غلام و ارباب باشه. گل دسته های حرم ارباب طلا باشه، پس چه فرق بین حسین و ارباب؟ ای کسی که وقتی حسین نگات میکرد غما از دلش میرفت، به حق برادرت حسین غما رو از دل ما بیرون ببر با فرج مهدی. راوی میگه دیدم گرد و غبار بالا گرفت، حسین خم میشه، گاهی روی چیزی و زمین برمیداره میبوسه رو چشم. گفتم نکنه برگی قرآنی پیدا کرده. میگه گرد و غبار که رو زمین نشست، دیدم نه، 2 دست بریده ی عباس.